سلام علیک یا سار الله سلام علیک یا ابا عبدالله یا باب الحوائج یا حسین یا ابا الفضل گفتن یکی از آقایان اهل منبر اسمش یادم رفت در مجلس میرزای بزرگ میرزای شیرازی قدس الله نفسه الزکیه یک عبارتی خونده بود فوراً میرزا دست برده بود عمامه را از سرش زمین زده بود اون روتفان عاشق حسن علی تهرانی بود مرحوم میرزا فرموده بود عاشق حسن علی دیگه بس بگذار ما همین کلمه رو ادا بکنیم دیگه نخون اون کلمه چه بود که میرزا عمامه زد به زمین اون کلمه این بود گفت دخلت زینب علم نسیان همیشه یادمه بسی روزه یاد زینب سلام علیها